سلام همراهان بسیار عزیز و به نهایت ارجمند. عزیزان، ما شما را خیلی دوست می‌داریم برای اینکه شما با ما هستید. امروز تصمیم گرفتیم یک داستانی خیلی زیبا رو برای شما قصه نماییم که یک درد جامعه امروزی ماست. نقل میکنن که در زمان یک مرد یک اسب خیلی زیبا و نازنین داشت و آن اسب را حتی خودی صاحبش خیلی زیاد دوست می داشت. اما در زندگی بسیار مرد فقیری بود. یک پسر داشت و یک زندگی بسیار فقیرانه را می گذرانید. یک مرد بسیار ثروتمند در جستجوی اسب زیبا می افتد و همه به او توصیه می دهند که این گونه اسب زیبا را آن مرد در فلان دیهه دارد و آن مرد ثروتمند می آید نزد این صاحب اسب، از او خواهش می کند که اسبت را با من بفروش. این مرد می گوید نه، من این اسب را نمی فروشم. این مرد یک نرخی بسیار بلند را بالای اسب می گذارد. میگوید من با این نرخ بسیار بلند و با این قیمت من اسبت را خریداری کردن میخواهم. اما این مرد راضی نمی شود. وقتی که این مرد ثروتمند از دیه بیرون می شود، همسایه های اون مرد به نزد او می روند. میگن همسایه، تو چقدر مردی نادان و ساده هستی. اسبت را با این مرد باید می فروختی و با اون مبلغی که صاحب میگشتی یک زندگیت را درست میکردی، یک زندگی زیبا میساختی. و این صاحب اسب میگوید شما قضاوت نکنه، شما مردمی نادان هستید. انسان باید قضاوت نکند. همسایه ها میروند. پس از یک هفته اسب از آخر، یعنی از خانهش نیست می شود. چون همسایه ها می فهمند که اسب او فرار کرده است یا اسب او را کسی دزدیده است، به نزد این مرد می آیند و می گویند که همسایه، ما به تو نگفته بودیم که این اسبت را باید بفروشی. چون اسبت را نفروختی کسی او را بود. این مرد می گوید که من به شما باز تاکید می کنم که لطفاً قضاوت نکنید. حالا اسب من تنها در آغل و یا در خانه اش نیست. من نمیدانم کسی او را ربوده و یا اسب خودش فرار کرده است. پس از 14 روز اسب با 7 اسب همانند خودش به خانه بر می گردد. وقتی همسایه ها خبر می یابند که اسب فرار نموده 7 اسب به خودش مانند را به خانه آورده است، خیلی افسوس می خورند و می آیند نزد این مرد. می گویند همسایه عزیز، ما از تو بسیار بخشش می خواهیم، زیرا ما اشتباه کردیم، ما واقعا قضاوت کردیم. چون که اسب تو وقتی که از خانه رفت ما فکر کردیم که کسی او را دزدیده است، اما او با 7 اسب به خود مانند برگشت. اگر تو این 7 اسب را بفروشی تو خیلی ثروتمند میشوی. و این مرد میگوید شما خیلی نادانید، من افسوس میخورم. شما هنوز درک نکردید، شما هنوز از قضاوت کردن دست نکشیدید. و پس از یک هفته این ماجرا که این اسب فراری او 7 اسب دیگر را به خانه آورد، تنها یک پسر او میخواد این اسبای وحشی را رام کند. ناگهان فرزند این نفر از روی اسب می افتد و پایش می شکند. همسایگان باز به نزد او می آیند. می گویند
ما بسیار افسوس میخوریم، ما بسیار پشیمانیم که ما قضاوت کردیم. ما یگانه پسری تو که نان آوری خانه بود از روی اسب افتید و این روز کسی نیست که برای تو نان آورد. این مرد میگوید شما واقعا احمق و نادان بودید، هنوزم از این خوب و خصلت خود دست نکشیدید، هنوزم قضاوت میکنید. حالا یگانه پسری من تنها از روی اسب افتیده و پای شکسته است. خلاص پس از یک هفته این ماجرا بین آن ناحیه و شهری که این مرد زندگی میکرد و به همسایه کشور جنگ سر میزند و این جنگ را جمع میکنن همه جوانان آن ده را بجز فرزند آن نفری را که در اسب افتیده بود. یعنی از در اسب افتیدن آن پسر باعث شد که او به جنگ نرود. همسایه ها باز آمدن گفتن که ما خیلی و خیلی پشیمانیم از این که ما نسبت تو خیلی قضاوت ها کردیم، تو ما را ببخش. امروز جنگ سر زده است، ما واقعا نمیدانیم که آیا فرزندان ما صحت سالم زنده برمیگردن یا نه، اما فرزند تو در نزد توست. این مرد تنها یک سخن میگوید: لطفاً عزیزانم قضاوت نکنید. شما هم عزیزان دل از این داستان باید بیاموزید که ما انسان ها خیلی زیاد در حیات، فعالیت، کار و زندگی دیگران قضاوت میکنیم، حال آنکه ما حال و احوال، مدار و زندگی آنها را نمیدانیم. قضاوت کردن یعنی چی؟ قضاوت کردن یعنی اینکه از پیش خود داوری نمودن به فعالیت دیگران. هیچگاه عزیزان به زندگی یک کس، به فعالیت یک کس، به کارنامه یک کس که نمیداند و آگاه نیستید قضاوت نکنید. قضاوت نکردن به شما خوشحالی می آورد. قضاوت نکردن شما را خوش اقبال و سریحال نگاه می دارد. لطفاً عزیزان قضاوتگر نباشید. با مرکز خرد بمانید تا بهترین ها را بشنوید. اگر این داستان برای شما پسند افتاده باشد حتما لایک و کامنت های خود را فراموش نکنید.